بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین و الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی مولانا و مقتدانا ابی القاسم محمد. و علی آله الطیبین الطاهرین المعصومین سیما قرة عین الرسول الزهراء البتول و مولانا صاحب الاسره و الزمان. برای شادی روح اطهر اول مظلوم عالم آقا امیر المؤمنین و اول مظلومه عالم زهرای مرضیه سلام الله علیهما و تعجیل در فرج آقا امام زمان علیه السلام صلوات بلند بفرستید. برای شادی روح مطهر امام امت ارواح طیبه شهیدان عزیزمون و تأیید مقام معظم رهبری صلوات دوم را هم بلند بفرستید. طبق برنامه جلسه قبلی بعد از این سوالاتشون مونده بوده به این جلسه موکول شد. زن این سوال دارم مطلب بفرماین. این نامه رو کی به هم داده؟ نمیدونم این نامه رو کی داده. شما دادید؟ به هم چی میگید؟ من بگم همتون. سوال شما چی بفرمایید؟ شما هفته پیش فرمودید که به ارواح مؤمنین اجازه داده میشود که به این دنیا سر بزنن و بیان کنن. ولی ما میدونیم که بعضی ارواح کفار میان و دور میکنم به بله. سوال آقا این بود، من جلسه قبلی عرض کرده بودم وقتی ارواح اهل ایمان به عالم برزخ میرن روایت داریم به اونها اجازه میدن سری به عالم دنیا بزنن منطقه اوضاع را فقط ببینند، اوضاع را مشاهده کنند، که در روایت داره اگر افراد با ایمان بیان آنچه اینها را شاد میکنه خوشحال میکنه نشونش میدند، اگر افراد گناهکار بیان آنچه اینها را اذیت میکنه ناراحت میکنه نشونش میدند. مثلا یک کسی ثروتمند بوده خمس مالش را نداده، از حرام مال جمع کرده، مال عظیمی به هم رسونده، مرده، رفته اونور عالم، از این مالی را که اون جمع کرد بچه هاش میان تو کار خیر میندازن، کار خوب میندازن، برکات این مال اونها میبرن، نکبت این مال، مال این بابا، عقاب این مال، مال این بابا، برکات این مال، مال بچه ها، اینا نشونش میدن تا حسرت و افسوس او زیاد بشه. ولذا به مقدار شأن افراد که کی در این ایام چند بار میتونه به دنیا سر بزنه روایت داره، بعضی هر هفته یه بار اجازه میدیم، بعضی هفته دو بار اجازه میدیم، بعضی اونقدر روحشون بلنده هر روزی مجازن که بیان یه سر بزنن برگردن برن. این مال اهل ایمان. اونایی که اگه اهل کفر باشند اینا را در عقاب نکبت ذلت اونور نگه می‌دارند، اگر هم گهگاه اجازه بدن فقط برای حسرت و بدبختی یا ذلت او را میارن. نگاه کن این تاج و تخت بود، دیدی به باد فنا رفت، دیگران گرفتن این تاج و تخت را داشتی، اگه ظلم نمی کردی این برکات برات بود، چرا ظلم کردی نکبت برا خودت آوردی؟ نگاه میکنه که میتونست با همین تاج و تخت برا خود عزتی را ایجاد کنه اما جهنم خرید برا خودش. تا اینجاش مسلمه. اما جمله اخیر حضرت عالی، ارواح میان در جان کسی حلول میکنن. سوال شما، این مسلم غلطه.
ما حلول هیچ جا نداریم. روح من در بدن من او تصرف میکنه، یه روح بیاد در من حلول کنه، این مصدم هیچ جا نشد و نداری این موضوع رو. بدن من از یک روح فرمان میگیره، اونم روح خودم. آنچه من به این بدن فرمان بدم به همون عمل میکنه. اما در افراد یه حالاتی پیدا میشه، یه خبرهایی میدن، خبرها درسته. این چیه؟ حلول روح نیست، الغاء جنه. جنی به او الغاء میکنه، حرفا رو به او میگه. مثلا به فرض آقای زید فلان بار کجاست، این از اون جن سوال میکنه، جن به جواب میده، او به شما جواب میده. حلول روحی در روح یقینا در کار نیست، این اخبارها الغای جن که به او میگن. ولی ما بعد رو مشاهده کردیم، از نوع سوالاتی میکنیم، میگه باید به من بگن صبر کن. گاهی گوش میکنن، سر تکون میده، بعد میگه فلان چیه، یعنی انگار دارن بهش میگن، این با سر داره تایید حرف اون میکنه، بعد با مخمه. این الغاء جن، نه حلول روح. سوال دیگه هم داشتی؟ حالا بگو دیگه، حالا بگو چی حالا؟ چون وقت بعد من ندارم، حالا در حالی که هستم بگو چی میخوای بگی؟ میاد یه کسی که ارواح و اجنه رو تسخیر میکنه. خب جن تسخیر میکنه، جن میگه فلان دارو رو بخوره. پیش عامل هم این مریض میگه مثلا الان خودش هم نمیزنه، اون چیزی که روش هست اون حرف میزنه که من مثلا فلانی هستم، این تو من اونجا مرده بودم، ایشون اومده روی قبر من مثلا بار نه خیر، اون همون شی، اون جن دیگه داره دروغ بارتون میکنه. ایشون میگه که شما چرا اینجا اومدی، من شما را یک جای میفرستم، اگر نری من شما را مثلا فلان میبینی چیزی نگونم. همون جن دیگه. بعد دیگه ایشون میگه خب تایید حرف من دیگه، گاهی یه جنی میاد پول میاره، پول میده، خبر میده، ده تا کار اینجوری براتون میکنه تا شما را به خود جذب کنه، بو مطمئن بشید. وقتی مطمئن شید حالا شما را تخریب اعتقادی میکنه. اول خبرها رو درست میگه، اخبار رو درست میگه تا به اون مطمئن بشید. دیگه حالا مطمئن بشید دیگه هرچی میگه درسته، حالا کم کم تخریب میکنه شما رو و نقاط اعتقادی رو خراب میکنه. مثلا فرض کنید بیمار بودید، فلان دارو رو بخورید، خوردید خوب شد. فلان کس بیمار چیکار کنه؟ فلان جا بره خوب میشه، میره و خوب میشه، 8 تا 10 تا کمی بیچر کارهاتون میرسه، دیگه مطمئن میشید. حالا شدید میگه فلانی دوستا، فلانی خائنا، فلانی فرانچی نیستا، حالا شما اعتقادی تخریب میکنه. به افراد مؤمن بدبین بشید، به افرادی بدگمان بشید، بعضی ها سوء زن پیدا کنید، کم کم تخریبتون میکنه. تو بگید 10 تا خبر قبلی درست بود، پس این یکی هم درسته، این یکی خرابه، به اعتماد 10 تا قبل اینم باور میکنید، اما یکی واقعا درست نبود. اینا را خیلی بود. حتی تو شهر داریم ما، اگر شما باری از شما را دزدیدن، جن بگه فلان کس دزدیده، شرعاً ملاک نیست، الا جن در دست او ببینید و الا گفته این جن ملاک نیست. این اجنه چقدر تاثیر دارن روی محمد و جسم؟ تا طرف چقدر باید به اینا باج بده، به اینا اجازه ورود بده؟ حتی میکشه بعضی مردم؟ نمیکشه، او نمیکشه، الا خود آدم خودو بکشتن بندازه. مثلا به فرض علی بالا بلندی به پرپایی ما نگهت میداره، میپره به دستخوش میشکنه، او پرت نمیکنه آدم رو، که آدم خود خودش پرت کنه. وقتی گوش به او داد
حرفا رو پذیرفت، اینجا میپذیره. پذیر رو یا زخمی میشه یا خود به هلاکت میفته. یه جنی یک بنده خدایی بود، بیمارها رو همه رو درمان میکرد، صعب العلاج. این با جن ارتباط داشت، فر بیماری داروش چیه این بخوره خوب میشد. دیگه مشهور شد در شفای بیمار، تا یه موقعی پسر سلطان اونجا مریض شد. گفت فلان کرد تا بر هر کی رفت پیش اون شفا پیدا کرده، اینم شفا میده. گفت به سلطان که ما بچه رو شفا میدیم. گفت خیلی خوب، ای شما ندیم میکشم. بوده گفت نه، خاطر جمع باشه. این بچه رو اوورد، گفت به جنه که این درمانش چیه. گفت یکی دیگه معذوری بهت بگیم. بابا من اونجا جونم در خطره. گفت ما که معذوری بهت بگیم، ما هیچی نگفت، کشتنش. چند تا خبر درست داد، چند بیمار درمان سر بزن که جونش ماگی اومد دلش کردن، خودشو بکشتن داد. خودتون بخونه، یه حال خطاتون زیبایی و نمیتونم بخونه. لابسین فی احقاب، قبلا بس کردیم اینا. احقاب جمع حقبه، حقبم 360 روزه، هر روزم 1000 سال دنیاییه. اگه ما احقاب که جمع، اقل جمع چند تاست؟ 3 تا. سر زب در 360 زب در 1000، 1,080,000 سال میشه. امین؟ مراد از احقاب در این آیه چیز همین چیزی نداره این؟ نه، یا شاید داشته جن بریده گرفته نمیده. اینی برام بخونید، هم خوشخطه هم کمرنگه. کی برام بخونه اینا؟ کی ما نوشتیم؟ خب خب، حالا هم داره جن میخونه، مشکل نداره. استاد سلام علیکم. سلام علیکم. بعضی وقت در نماز خوندن، آیا که برای ایشون بخونه؟ در نماز خوندن، یعنی تو نماز ریا هست، خوش ریا هست، چه کار کنیم؟ شما میدونید؟ سوال این دیگه، قبلا این حال براش نبود، این حال الان براش اومد جلو، درسته؟ اینی میخواد بگه؟ ببینید، ظاهرن سوال اینه، انسانی ریا در اعمالش نبود، حالا این حالت به او دست داد، چیکار بکنه؟ این دو صورت داره، یه بار یقین داره که ریا کرد، این کار ریایی هست، یقین داره، یه بار شک داره. اگه این یقین داره، وسواسیگری نیست، یقین داره، خواه یقین داره، کاری انجام بده که از ریا توش نباشه، نماز طول میده، ها نماز زودتر بخونه، رکوع طولانی میکنه، طولانی نکنه. اگه یقین داره ریاه، که معمولا این یقین نیست، که دیگه برای شیطان که نماز نمیخونه، برای خدا داره نماز میخونه، این خیال میکنه داره ریا میکنه. همین سؤال علامته، اگر ریا بود سؤال نمی کرد، چون ریا میخواد به دیگران نشون بده دیگه سؤال نمی کنه چیکارش کنم من. همین سؤال علامت اخلاصه، که خالص بوده، از شبهه ریا
میترس داره سوال میکنه. همین سوال علامت اخلاصه. اگر یا بود سوال نمیکرد. زن نگران نباشه. بفرمایید. و علیکم السلام. اون جبر یعنی چی؟ برام توضیح بده. جبر یعنی چی؟ آها، اذیت میکنه، آزار کرده. خب از شما سوال میکنم، زیدی به امری ظلم کرد، درسته؟ زیده شده مظلوم یا ظالم؟ اون شده مظلوم. فرض مثلا امر ظلم کرده، زیده مظلوم قرار گرفته، این زیده مظلوم بخشید ظالم یا نبخشید؟ کدوم یکیه؟ حالا فعلا ما اینور درستش کنیم تا بونور برسیم. ما زید مظلوم شد، امر ظالم شد، این زید مظلوم بخشی ظالم یا نبخشی ظالم رو؟ کدوم یکیه؟ خب نبخشید. و این نبخشه به ما ظلمی را که بر او رفت، اون وقت الان خیرش رو میگیره. بی من ظلم کردی، حق منو به هم بده. از اعمال ثواب ظالم میگیرن، به مظلوم میدن تا حقش رو از او بگیره. اگه حقی نداره، از گناهان مظلوم میگن تو پرونده ظالم میذارن، و اگر نبخشید اون برای حقش رو همه رو میگیره ازش. حالا با سؤال داری همین بود. کی؟ خب خب اونایی که زنی را که شوهره اهل بهشت نیست، زن اهل بهشته، به مقدار مقامی را که داره اونجا مقام میدن، میل خودشه به عقد مردی از مردان بهشت در بیاد یا نه، به کسی در اونجا افرادی هستن که با اونو میتونه باشه. میخوایی زن شما بشه؟ انشالله با هم دیگه هستن، اگه جهنمی نباشه البته. دیگران چی سوال دارن؟ بفرمایید. بعضی از افراد قبل از اینکه از دنیا رفته به دخول همین دنیا به تکامل خودشون رسیدن، ولی بعضی دیگر هنوز تو این دنیا هستن، به تکامل نرسیدن و از دنیا رفتن. آیا امکان داره مثلا در عالم برزخ این دنیا افراد میتوانند باستان به تکامل برسن؟ اگر اما سوال اولتون، بعضی در این دنیا به تکامل میرسن، کی رسید؟ مثلا کی؟ معصومین از ما جدا کنید. اونا انسان کاملن که درک قاصر ما به گرد مقامینه، اونا رو بذاریم کنار. افراد غیر محسوس، غیر پیغمبر و امام، کی به تکامل رسید؟ اولیا رشد پیدا کردند، در مسیر تکاملند، اما تکاملشون کامل نشد. همه در مسیر تکاملند،
و لذا داریم دنیا هم دار عمل هم دار استکمال. عملی میکنه استکمالی پیدا میکنه، نماز میخونه مقام میگیره، روزه میگیره مقام میگیره، قرآن میخونه مقام، قرآن خوندن عمل، اون مقام استکمالش. دنیا هم دار عمله هم دار استکماله. از این ور عالم به اون ور عالم که برن عمل تو کار نیست، اما استکمال هست. اونی که در دنیا دنبالش بود، هم غمش بود، عمر کفایت نکرد، اون ور براش دنبال میکنن. و ازا داریم بعضی ها در دنیا طلبن، خیلی مقام بالا نبود، قیامت فقیه به عالم قیامت پا میگیزن. فلانی فقیه شدی؟ دنیا که معلوماتت بالا نبود، بگن در برزخ به ما یاد دادن، ما را فقیه کردند. حتی استعمال در بهشت هم جاریه. بهشت اونجا افرادی میرن، در کلاس اهل بیت قرار میگیرن، برایشون درس میگذارن، حتی تو بهشت هم یه استعمال دارن. پس دنیا هم دار عمل هم استکمال با هم. برزخ و قیامت عمل تو کار نی، اما استکمال هست. اگه در دنیا دنبالش بود، عمر کفاف نکرد، بقیه را عمر عالم او را سیر میدند. بله، بعضی دنیا هماغمشون شهوت خوردنه. آدم پاکیه، متدینه، هماغمش این بود، همین اونور عالم بهش میدن. بعضی هماغمشون معارفه، علمه، اونور اینا رو بهش میدن. خدا رحمت آیت الله عظمه آقای میرزا هاشم آملی رو، میرزا هاشم آملی که فوت کردن، این آقای لاریجانی قوه قضاییه و لاریجانی قوه مقننه مجلس، فرزندان اون آقا بزرگ بودن. میرزا هاشم آملی ما یه 4 سالی خدمتشون بودیم، خیلی شوخ بودن، الله رحمتشون کنه، خدمتشون بودیم. به خودم گفت که آی توکل، بهشت اون میوه هاش به کار ما نمیاد، ما زخم معده داریم، به درد ما نمیخوره. خور اینش هم به کار ما نمیاد، چون پیرمردیم، به کار به خور به کار ما نمیاد. این دوزایی میگه ما خیلی میخندیدیم. یه جمله سوم رو با گریه میگفته، گفت که از خدا بخوایید امام سجاد اونجا یه کلاس درس برامون بگذاره. کلمه امام سجاد خیلی برای ما زیبا و جالبه. این بر این موضوع گریه میکرد که یک کلاس برش بگذارن. این عشقش به اینه، همینم بهش میدن. منتها چون که 190 هم پیش ماست، اون که همه دارن اینم داره، اون که این داره بقیه ندارن. برای تا کی هماغمش چی باشه؟ بله، معارف هم درجات داره. ببینید، از شما یه سوال میکنم، جواب بدی این سوال شما واضح میشه. آیا مراتب معارف یه حد معین داره یا حد معین نداره؟ کدوم یکیه؟ احسنتم. چون من مقامات به معارفه، معارفم
به خداشناسیه. خداوند ذاتش بی نهایته. پس مسیر معارف بی نهایته. پس مقاماتم بی نهایته. شما در دنیا یک مقدار را طی کردی، آخر خط که نیامدی. دنباله سیر معارف تکامل را برزخ برات دارن، دنبال باز قیامت تو بهش برات دارن، و تا ابد هم بمونی با تکامل مسیرش بازه، چون تکامل بی نهایته. بی نهایت شد، هرچی بدوید باز مسیر بازه. ما عرفنا که حق معرفته کل پیغمبر اکرم، این فقط در دنیاش نبود، آنطور که باید تو را نشناختیم، چون ما ها ممکنیم، مخلوقیم و خالق بی نهایته، محدود درک بی نهایت نداره. کنه زبر خود پیغمبرم مجهوله. پیغمبر هر اوجی را که اینجا گرفت، برزخ اوجش ادامه داره، قیامت هم باز اوج ادامه داره، باز پیغمبر اکرم به کنه خدا راه نداره، چون خدا بی نهایته، پیغمبر محدوده. پس مسیح الالعبد ادامه داره. برای این مسیح برای همه هست، حتی برای پیغمبر و امام. ما تو یه بار آدم فرض کنین سوار یه ماشینی میشه، اینجا تا تهران یه ساعتی میره، یه بار پیادی میخواد بره، یه هفته داره میره. اون ماشین یه ساعته رفته، این یه هفته میره. مرکب ما چه مرکبیه؟ هر یه با مرکب خودش سیر میکنه. فرمید. تزعم انك جرم صغير ففيك انت والعالم الاكبر. آره بله، این جرم صغیر، همین بدنی که داری، همین بدن همه همینه. درد خداوند چندین هزار دستگاه گذاشته، چندین هزار دستگاه. یا نگه یه غذا میخوری هضم میشی، یه خورده جد، یه خورده دفع میشه. عجیب این بدنت. به یه مثال دقت کن، شما یه کامپیوتری دارید، در این که شما 100 تا زبان روز دنیا رو دادی به این کامپیوتر، درسته؟ حالا هر زبان که میخوای که دکمه رو میزنی، فلان کلمه معناش چیه؟ میاد معناش اینه. فارسی، عربی، هندی، انگلیسی، آلمانی، فرانسوی، ژاپنی، چینی، 8 زبان تو دنیا هست، بزن جواب میاد. از شما یه سوال میکنم، یه دونه زبانی امروز در دنیا کشف شد، به کامپیوتر ندادی این زبون رو بزنی، لغت رو میاد برات جوابش؟ ها؟ چرا نمیاد؟ چون ندادی بهش. آنچه دادی به تحویل میده. پس کامپیوتر با تمام عظمتش ساخته ذهن شماست. اگر در یک ثانیه چند میلیارد محاسبه رو میکنه، شما اونو ساختید، اونو شما درست کردید. پس شما کی هستید؟ اون ساخته ذهن شماست. پس شما از خیلی مهمتر باید باشید. شما کسی هستید که ساخته شما کامپیوتریست که گاهی چند صد هزار کتاب توش هست، چارت علامت بزنی همه خبر رو میده. پس شما مهمتری که اونو ساختی، درست شد؟ حالا یه سوال دیگه،
فرض کنید تا الان در دنیا 1000 نوع میوه کشف شد. شما میخورید، این بدن فور این میوه رو روش کار میکنه، حلش میکنه، مجذب و جذب میکنه، بقیه رو دفع میکنه. درسته؟ یه دونه میوه تازه الان در دنیا به دست اومد. تا به حال تو دنیا این میوه نبود. اولی بود داری میوه رو میخوری. بدن چیکار میکنه؟ این هم میوه های سابق رویش کار میکنه، هضمش میکنه، خوباشو میگیره، بداشو میده. آنقدر این بدن عجیب کار نداره. میوه اولین باره یا صدامین باره او کاروش پیاده میکنه. کامپیوتر این کار رو نمیدونه بکنه. آنچه دادید به جواب میده. خبر جدید کامپیوتر نمیتونه جواب بده. آمدن هر میوه ای را که داشته باشی بدی فوری هضم میکنه، تجزیه میکنه، ترکیب میکنه، خوباشو میگیره، بداشو میریزی بیرون. بودا چی این تو قرار داده؟ همه کارها رو انجام میده. یکی میکنم بگی خورده بخندید. یه دستگاه کامپیوتری بوده، کامپیوتر مادر، داشمنده همه رو جمع کردن. هر کی سوال داره سوال کنه. دکتر میومد یه سوال میکرد، یک دکمه رو میداد، یه برگه میومد بیرون، جوابش میداد. هر کی اومد سوال میکرد، یه برگری میزد، دکمه رو برگه میومد بیرون. ده یه ایرانی اومده. همه نگاه میکنه این چی میخواد کنه. یه سوال کرد، دیگه هزارها برگه داد بیرون. خودش چی سوال کرده بود؟ سال دوم که کامپیوتر داغ کرد و سوخت. گفت آقا چی سوال کردی تو؟ گفت خب چه خبر کامپیوتر چه خبر؟ هرچی بود داد بیرون. خب دیگه چه خبر؟ دیگه داغ کرد سوخت دیگه. بفرمایید. استغفار وقتی استغفار داره میکنه، استغفار شرایط داره، روایت داره، المقیم علی الذنب و هو مستغفر کالمستهزه، اون که گناه رو ول نمیکنه، استغفار میکنه، خودش مسخره میکنه. اگه گناه رو ول نمیکنی استغفار چرا میکنی؟ اگه استغفار چرا گناه رو ول نمی‌کنی؟ اون مستهزه، خودش مسخره میکنه. یه باید واقعا نادمه، واقعا پشیمونه، از دلش هم نادمه، تصمیم داره دیگه دنبال این گناه نره. بعد یه مدت غلبه شهوت میشه، به گناه میفته. این خودش مسخره نکرده، چون واقعا میخواست گناه نکنه. حالا دوباره یه گناه افتاد، این مشکل نداره، برای گناه بعد استغفار بعدی رو بکنه. اون مستهزه مال اونیه که لغلغه زبونه، الکی العف میگه، گناه را نمیخواد بکنه، اون داره خودشو مسخره میکنه. خدایا ما را بیامرز، بر ما برکات نازل بفرما، ما را آنی به حال خودمون رها مفرما، قلب امام زمان از ما راضی بفرما، این جمع از سربازان امام زمان قرار بده، فرج مولای ما در زمان حیات ما مقدم بفرما، رهبر عزیز ما در پناه حفظ بفرما، حق یار دین و قرآن و انقلاب و رهبر او را یاری عنایت بفرما، هر کی مخالف هدایت بفرما، هر کی معاند شرش را به خودش برگردان، امام امت یادگارهای امام مراجع عظام شهدا من خودمون نسل مرآنی از اهل بیت جدا مفرما.